زمانی که ما با بک‌گراند یا همون پشت زمینه مواجه هستیم در سطح چاپ، این علت میتونه از افت کیفیت درام، افت کیفیت دیولپر و مگنت و موارد دیگر باشه. برای حل مشکل مراجعه کنیم به قسمت سیستم SP، گزینه Image Process Adjustment، گزینه Background Voltage Margin. ما در این گزینه 4 تا ایمیج رو داریم. هر ایمیجی که زمینه داده میتونیم با تنظیم بک‌گراند ولتاژ رو تنظیم کنیم و زمینه رو از روی سطح چاپ برداریم. ماکسیموم و مینیمومی که به ما داده -5 الی +5. عدد رو با صفحه کلید تایپ کنیم، منفی مثبت رو انتخاب کنیم بر حسب نیاز و ایند رو بزنیم و با زدن کلید ایند عددی که شما دارین ثبت خواهد شد. بعد از این گزینه شما نیاز هست یک بار استابلایزر بکنیم. برای استابلایزر مراجعه کنیم به آموزش استابلایزر.